دوستای گلم سلام، امیدوارم هر جا که هستین خوب و خوش باشین و حال دلتون خوب باشه. بابت صدای گرفتم ازتون عذرخواهی میکنم چون یک کوچولو سرما خوردم. بیا بلاله. امشب اومدم به شمال شهر تهران و به یه محله اصیل و قدیمی و سرزنده و میخوایم با هم توی یه بازار جذاب که از معروفترین بازارهای تهرانه و بین گردشگرای داخلی و خارجی حسابی معروفه و محبوب قدم بزنیم و میخوام اینجا رو بهتون نشون بدم. پس تا آخر این ویدئوی جذاب با من همراه باشید. همین اول کاری لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره و خوشحال میشم از من حمایت کنید. تنوری داغ و تاسی تنوری با سس مخصوص رحیمی دسته رحیمی اکیجات ملاقی نمک‌های دریایی. اینجا تجریش یکی از جاهای دیدنی تهرانه که هم از نظر کالایی و صنایع دستی تنوع زیادی داره. الان که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم چهارشنبه 6 مهر یا 28 سپتامبر و ساعت نزدیک به 7 شبه. بیا بلال شیر بیا بلا چند تا خانه محترم بده شما چند تا خانه مزید تشکیل هستم گردو تازه بیا گردو تازه حالا برس آقا این بازار جذاب تو قلب محله تاریخی تجریش و نزدیک امامزاده صالحه که از معروفترین و خوش رنگ و لعاب‌ترین بازارهای تهرانه. همونطورم که میبینید حال هوای این بازار خیلی خوبه و هرچی به شب نزدیکتر میشیم این بازار شلوغ‌تر میشه. از قدمت این بازارم اگه بخوام بگم تقریبا 70 سال تخمین زده شده، اما خیلی از کسبه های قدیمی میگن حتی بیشتر از 150 ساله.
میوه‌های این بازار بهترین کیفیت رو دارن و خیلی خوشگل با واکس مخصوص تمیز شدن، براق شدن، خوشگل چیدمان شدن و آدم وسوسه میشه که ازشون خرید کنه. هر میوه‌ای هم که فصلش تموم شده باشه یا حتی کمیاب باشه اینجا پیدا میشه. این شوخی خوبی نیست، من بی تو میمیرم واقعا. اینجوری نرو سخته، چرا قلب تو بیرحمه؟ کی غیر تو با قلبش این حال منو میفهمه؟ بیا کنارم سر به ناز بیکار، بیا کنارم زیر ساق مهتاب، آتش به بازی به نسیم دریا، غزل برقصی با طلوع فردا. بیا کنارم ساقه بهاره، فرش و برگ و کولک ستاره، زمان شعرم میشکنه پیش تو، عجب شرابی نفس تو داره. گل بهارم در انتظارم، غریب سبزی بیا کنارم. این بازار از یه طرف به میدون تجریش و از سمت دیگه به میدون قدس و مترو تجریش راه داره و برای اومدن به اینجا اگه خط تجریش کهریزک رو سوار شین تو ایستگاه آخر یعنی ایستگاه تجریش باید از قطار پیاده شین و فقط با چند قدم پیاده روی به این بازار میرسین. پاساژ قائم که پاساژ خوش قیمت
با کالاهای متنوعه و جز پاساژ قدیمی تهران کنار بازار تجریشه که من ویدیوش اخیراً تو کانالم گذاشتم. تو اگه دوست دارید این مرکز خرید و این پاساژ رو شلوغ رو ببینید رو لینک بالا کلیک کنید. چای خاصی نفر چای ساده داری با نوا؟ چای دارم با نوا داریم این گلر داری؟ ببینیم چی داره بابا جون. پایین توی این بازار 400 تا باب مغازه است و تنوع کالای زیادی داره. شما میتونید انواع خوراکی‌های تازه و خوشمزه تا صنایع دستی، خشکبار، ظروف مسی، ادویه‌جات، ترشیجات و آجیل و غیره رو توی این بازار خریداری کنید. ممنون میشم که با حمایتاتون از من باعث دلگرمین بشید که بتونم ویدیوهای بهتری براتون بسازم. پس همین الان لایک و سابسکرایب کنید و با کامنتاتون بهم انرژی بدید.